خوش آمدید به دیدبان. مریم افشنگ هستم. در مورد مطبوعات این هفته از بازتاب سخنان رهبر ایران خواهیم گفت. جنگ، صلح یا مقاومت. و تحولاتی البته تو ترانه و شادی و دوچرخ سواری. سلام آقای بهنود، اوایل هفته ترامپ اعلام کرد که تلفن میده و خواست که ایرانی‌ها بهش زنگ بزنن. اواسط هفته هم آقای خامنه‌ای گفتش که جنگ نمیخوایم ولی مذاکره هم خبری نیست. و چقدر با این کار بازی شد. این داستانچه‌ای که درست شد، کاریکاتورایی که کشیده شد، خیلی این تلفن میکنم جواب نمیدی، خیلی این وسط کار کرد. حتی گفته شد خیلی ها به سفارت سوئیس زنگ زدن، تلفن آقای ترامپ رو خواستن، میخواستن ببینن چطوری میشه باهاشون تماس گرفت. در هر صورت کلی بازی شد با این داستان. میخواین از روزنامه اعتماد شروع کنیم که همین رو دیده. ترامپ درخواستش از ایران رو تکرار کرد، با من تماس بگیرید. بلکه به درست دیده است که مهمترین موضوع همونه و اونو تعبیر کرده به اول بازگشت به توافق، به خاطر اینکه اصولاً یک نگرشی در ایران هست که به نظرم نگرش درستی است و اون اینکه اگر قرار بشه برای مذاکره شرطی گذاشته بشه، اون شرط این استش که اون خروج بی موقع امریکا برگرده به سر جای واقعیش، وگرنه معنیش این است که به توافق جدید چه امیدی و اطمینانی میشه داشت. این صفحه‌ای که دارید ببینید بیانگر همه ایناست، غیر از یک دو تا مقاله داره، ولی به نظر من اون به اصطلاح تحلیلی که در بالای صفحه می‌بینید تیترش هست، اصلاح پنج سیاست مشخص متناقض از آقای عباس عبدی. آره، ببینید اینجا من به خلاصه ترین وجهش بگم، آقای عبدی معتقد است که پنج تا سیاست متناقض وجود داره که باید اصلاح شه. بعد برمی‌شموره میگه که دو تا همسایه ایران درگیر ماجرایی شدند و سرانجام امریکا حمله کرد به هر دوتاشون و بنابراین کاری که آرزوی ایران بود انجام شد، یعنی هم صدام حسین رو برداشت هم یه سری طالبان رو، و بنابراین یه فرصت فوق‌العاده‌ای به وجود اومد. اما همزمان این که برای ایران خیلی خوب شد، دخالت‌های امریکا هم تو ساختار سیاسی منطقه شروع شد. یکی دوم این که قیمت نفت به جایی رسید که مثلا به قیمت سابق بر هر بشکه در 98 11 دلار بود، شد 69 دلار. یعنی این جامپ بزرگتر از جامپی است که در زمان شاه اتفاق افتاد و همه میگفتن مقدمه انقلاب شده. و این پول باعث شد که اومد. میگه این خیلی، این پول عظیمی که اومد خیلی به زندگی مردم و اقتصاد ایران رو ترمیم نکرد، اما قدرت منطقه‌ای حکومت رو افزایش داد. عامل سوم رو میگه نیروهای سیاسی داخلی ضعف از خودشون نشون دادن و اشتباه کردن و در نتیجه قدرت مرکزی بیشتر شد. دو عامل بعدی رو در اونجایی میدونه که به کارگیری انحصاری نهاد رسانه و نهاد دین افزایش قدرت اقتدار پیدا کرد. اینجاست که به نظرش میرسه که در این پنج تا زمینه‌ای که عرض کردم تناقضایی وجود داره و این تناقضها باید برای بهبود زندگی آینده کشور اصلاح شه. بریم روزنامه فرهیختگان رو ببینیم که کلی چارت بندی کرده در مورد کاسبان ترس فروشی. چه سرنوشتی پیدا کرد این روزنامه؟ این اول بگم که این روزنامه در دوره‌های مختلف سرنوشت های مختلفی پیدا کرد، ولی تندترین سرنوشتش این چیزیست که الان بهش رسیده. روزنامه محتاط و در عین حال روزنامه متینی بود و بین خطوط سیاسی. تیم حرفه‌ای هم کار میکرد. خیلی. و یواش یواش هرچی اومد جلوتر حرفه‌ای تر شد و بعد به خصوص این اواخر با بودن احسان مازندرانی و یه تیم قوی که اونجا جذب شد، روزنامه تبدیل شد به روزنامه خوندنی. ولی بعد از مرگ آقای هاشمی و تحولاتی که در دانشگاه آزاد اتفاق افتاد، به خصوص بعد از مقتدر شدن آقای ولایتی، این حالا به احسان مازندرانی رفت زندان، به سایر کارکنانش بیرون شدن، اینا همه به کنار، اینکه خود روزنامه تبدیل شد به روزنامه‌های اصولگرای تندرو و این گردش خیلی تندی بود. اینجا این نمونه‌اش داری می‌بینی.
درست همزمانی که این بحث جنگ و صلح و اینا وجود داره، رفته به یکی از اصطلاحات جاری روزنامه کیهان، یعنی کاسبان ترس فروشی. و تقسیم بندی که کرده تقسیم بندی یه ذره عجیبیه. اصلاح طلبان رادیکال 4 تا حسن، آقای تاجزاده، موسویان و رمضان زاده، و از این ور بهاری ها که به گروه آقای احمدی نژاد داره اشاره میکنه، شاخه کارگزاران آقای قوچانی. بهاری ها رو هم اون دو نفر چون تو زندانن حذف کرده، آقای سرافراز که از هفته پیش با مصاحبه اومد تو صحنه اضافه کرده بشه. ولی نکته جالبترش برای من این خلأ نهادی در نظارت ولی فقیه بود که مقاله بود از آقای یاسر جبرئیلی. بله. یه طوری که انگار اختیارات رهبر کمه، باید زیادتر بشه، ولی از طرفی هم سر رهبر رو خیلی شلوغ کردید با اینکه به هر چیزی رو به ایشون رجوع میکنن و مثلا از رهبر انگار درخواست میکنن که حل و فصل بکنه. من یه ذره گیج شدم. روزنامه دیگه الان یه نوعی روزنامه دست کم یه جناح تندی از بیت رهبری است الان روزنامه. این نگاهی که آقای جبرئیلی میکنه به مسئله اختیارات رهبری و اینکه هیئت نظارتی که در مجمع تشخیص مصلحت درست بشه و تشخیص میده که دو تا گروه تندرو وجود دارن، یه گروهی که میخوان اختیارات رهبر کم کنن، یه گروهی که همه میخوان تقصیر را بزن گردن ایشون، که اینم البته تضاد برقرار نمیکنه، این اون تضاد نیست، این دو تا که داریم میگیم، ولی به هر حال در بین این دو تا انگار که او یه راه سومی رو میگه، ولی این راه سوم سرانجام در یک عرض خلاصه کنیم این هستش که اختیارات و میدان عمل رهبری کمه، باید این رو بیشتر کرد و برایش سازمان درست کرد. انگار خود بیت الان سازمانش کمه، شورا کم داره، بازوهای مختلف اجرایی کم داره و اینا، ولی به حال نگاه اینجوریه. از فرهیختگان گفتیم، بریم سراغ همشهری که همچنان سعی میکنه که موضوعات اجتماعی رو ببینه و با تمام این تغییر و تحولات باز براش موضوعات اجتماعی مثل غیبت شادی در مدارس، بازگشت امید به مطبوعات جالبه. و نکته‌ای که در مورد این غیبت شادی در مدارس اشاره کرده، با کلی کارشناس صحبت کرده که کارشناس‌های آموزش هستن، به اینکه چقدر فضای مدارس فضای تیره و تاریکه، یعنی حالا ساختمون رو داره میگه، این ساختمون‌هایی که باید تخریب بشن و اصلا دوباره ساخته بشن، بازسازی بشن، غم انگیزن این فضا، و از پوشش بچه‌ها در مدارس، از اینکه دروس چقدر کسل کننده است، از اینکه چقدر آموزش پرورش نیاز داره که دوباره یه بازبینی بکنه، و خب داره به این چیزا اشاره میکنه. حالا شما در مورد این امید به مطبوعات بگید. امید مطبوعات هم بعد از اینکه بالاخره صدای همه در اومد و واقعش این است که یک دو تا روزنامه رو شما از دور روی سایت دیدید، ولی ما وقتی میز روزنامه فروش رو دقت کردیم ندیدیم. اینو گفتم که بگم که مراقب اون هستیم. واقعا هم خوب نداشتن، بعضیشون از این چاپخونه به اون چاپخونه کاغذ رسوندن و در نتیجه عملا داشت میرسید به اینجایی که، یا رسیده است به اونجایی که بعضی از نشریات نمیتونن در بیان. تو این حالت بالاخره آقای وزیر ارشاد اعلام کرد بعد جلسه هیئت دولت که هیئت دولت موافقت کرده و بنابراین یک دو هفته آینده وضعیت بهتر میشه با 4200 تومان. اما تصویری که از آقای نصیریان میبینین، از در حقیقت داریم که از قاضی شارح تا حاجی یونس، این توجه همشهری هم به دلیل سریالی است که الان بهترین سریال ماه رمضان هست، برادر جان، که توش نقش اول آقای نصیریان داره و سریال خوبی هم هست و این به این دلیل دهرد. روزنامه رسالت رو هم ببینیم، باز دوباره برگشت فکر میکنم به همون شیوه سابق. بله، به نظر این تحولی که آقای میرهادی اومده بود پیدا شده بود، دست کم تو فرم پیدا شده بود، حالا محتوا رو عرض نمیکنم. محتوا هم به نظر میرسید یه جاهایی یه گزارشای پیدا کرده بود که بالاخره نبید این میداد که نسل جوان یه کارایی میکنن. نه، برگشته به همون جای سابق. میبینید که سه تا تیت توی بالای صفحه اول شما دارید میبینید، اون دو تا گوشه رو نمیگم. یکی که خب عکس معمولا ثابت رهبر هست، بعد این کنار هم حرفای رهبری هست، اون بر هم در مورد حرفای رهبری. بله، و این به اصطلاح یکی از آسان‌ترین نحوه روزنامه نویسی است که دارید می‌بینید. یعنی تیتر اول ستا و سیما فرمایشات رهبر
میاد این ور تیت میشه، اون ور عکس میشه، اون ور هم یه مقاله که همینو تایید میکنه. آسون میشه کار. روزنامه رو هیچ وقت هم بهش هیچ گیری نمیدن، بله، همیشه هم سرفاست. من یادش که مثلا در دوره خیلی سخت سانسور در سالهای 53 و 54 این اتفاق افتاد که همه چشمشون به این بودش که شاه بره صحبتی بکنه، و وقتی میکرد یهو موضوع سرمقاله همه بود و طبیعتاً از زاویه تایید. خب آخرین روزنامه اطلاعات هست که از آغاز توقف برخی تعهدات برجامی ایران خبر داده. اطلاعات با وجود همه وفاداریش به فرم و شکل و زاویه، ولی شما رو آخر سفر دیگه آخر هفته رو دارید نگاه میکنید میبینید که نشریه خبریه. بله. یعنی آغاز توقف برخی تعهدات برجامی ایران حتما آخر هفته خبر مهم هفته بود، فکر میکنم برای بقیه دنیا همینطور بود. این طرف هم این که معاون رئیس جمهوری گفته که دولت موافق استانی شدن انتخابات هست، این هم موضوع مهمی است. این رو هم توجه داشته باشید. درست در هفته ای که بی‌مهری ها به یه معنی دیگه ای نسبت به آقای شجریان زیاد شده است، و در این حال نگرانی هایی که کسایی که تعقیب میکنن بیماری ایشون رو هم زیاد شده به همون نسبت، گواهی نامه درجه یک هنری وزارت ارشاد به همایون شجریان رسیده و این کار درستی است. در این حال روز فردوسی بوده است. برگزیده ها مجله صدا رو آوردین که متاسفانه توقیف شد. بله، امیدوارم که از این حالت در بیاد. گفتم میشه به خاطر این عکس و این اینجا درست تیتر. در روزی که رهبری صحبت کرده است، گفته است که ما نه جنگ میکنیم و نه مذاکره و مقاومت میکنیم، درست در اون روز گزارشی داره که عنوانش از دوراهی جنگ و صلح. خب بریم مجله خوندنی حق ملت رو ببینیم. شماره دوم در اومده، واقعا حق است که برگزیده بشه، به خاطر اینکه معمولا تو شماره دوم سوم در نیاد معلوم نمیشه چقدر، یعنی با شماره اول نمیشه رأی داد. شماره اولش بسیار خوب بود، آقای حسن عزدی زیدآبادی که میشناسیمش به عنوان یک روزنامه‌نگار، به خصوص اون مقدمه‌ای که خودش نوشته و این حرف به تأکید که این به اصطلاح میدان قدرتی که در دست حاکمیت هست، این میدانی است که به اصطلاح حوزه خصوصی مردم رو تنگ می‌کنه و مردم حقشون هستش که در اینجا به حاکمیت بگن در واقع پاش رو از گلیمش رو سر نکنه. بسیار سرمقاله خوبی بود، مصاحبه بسیار خوبی آقای حسن زیدآبادی کرده بودند با وزیر ارتباطات که بله که اونم مصاحبه بسیار خوندنی بود. از در واقع قوانینی که از اول انقلاب همینطوری مدام تغییر کرد در مورد همین داستان حق چی میگن حریم خصوصی و اینکه چقدر حاکمیت اجازه شنود بازرسی این چیزا رو داره، و نکته جالب این بود که خب تا یه زمانی همه اینا دست دولت بوده و در دهه 80 و 90 دیگه کاملا بعد دست قوه قضاییه میرسه، و توی این مصاحبه مدام آقای جهرومی در یه جایی اشاره میکنه این چیزا دیگه در اختیار ما نیست، کاملا قوه قضاییه هست، و خب البته از یه کلمه نهادهای موازی که دارن کارهای عجیب غریب میکنن میگه، ولی میگه با وجود همه اینها ما به عنوان وزارت ارتباطات این چیزو داریم که جایی که قانون در واقع نقض بشه وارد بشیم و گوشزد کنیم. واقعا هم تا حالا به نظرم میرسه که وزارت اطلاعات که جانشین ارتباطات که جانشین شرکت های قبلی هستش که در همین ارتباط بودن، دو اینا شرکت مخابرات اینا، این مجموعه در هیچ دوره ای از همه این سالهای خودش انقدر شفاف عمل نمی کرده. این واضحه. دلیلش اینه که خب آقای جهرومی هم جوان هستن، هم همین که همینطور که توی مقدمه اشاره میکنه اصلا تنها وزیری هستن که در دوره انقلاب به دنیا نیومده بودن قبل از انقلاب، و مدام در سوشال مدیا در فضای مجازی با بله با مخاطب در ارتباط هستن. چند تا گزارش میدانی هم توش خوندم، هم تو گزارا بگیم که خیلی خوب بود. وقتی این بله. به خصوص توی این موضوع حریم شخصی میرسیم، وقتی این رو با گزارش میدانی مسجل میکنیم، حالا گرچه اسمو نیاریم، یعنی مشخص میکنیم از 5 تا 6 تا خانومی که در مؤسسات کار میکنن میبینیم و تعرضایی که به هر حال به شکل‌های مختلف به حریمشون میشه رو مثال میزنین، خیلی چیزا باز میشه. همین نگاه رو وقتی میره به بیمارستان، تو بیمارستان چگونه حریم ها میتونه شکسته بشه، چون در اثر تکرار عملاً
میره و یه جاهایی رو خیلی نقل میکنه، خیلی جزئیات هست ولی فوق‌العاده بوده، به خصوص در مورد شرکت‌ها. مثلا یه جایی میگفتش که جزء چیزای استخدامی این بوده که باید آراسته بیاین، بعد دونه دونه گفتن مثلا موی رنگ موی فلان رو میدم آرایش رو بیسن. نمیدونم واقعا زمان ما اینطوری دیگه نبود. نه حالا آنها ممکنه که بوده شما ندیدین یا حالا استثناست، اما یکی وسطی که از اینا خوندم که مدیر عامل جرأت کرده است که بگه که این نامزدی این خانم را ندیم بیاد تو. نه بهش گفته باید با این نامزد به هم بزنی. آره. اصلا خیلی عجیب بود. خیلی چیزه. به هر حال. درصد مجله خوبیه و ما امیدواریم که همینطوری موافقت بریم پشتبان؟ بله بله بریم پشتبان، مجله تازه از شماره اولش. بله این شماره اوله که دارید میبینید و مثل نشریات اخیر که در میادش صرف جویی در کاغذ داره، ولی این مانع از فرم خیلی خوبش نمیشه. مجله تخصصی هنرهای تجسمی هست. این اولین شماره خودشو داده به موضوع بسیار مهمی در زمینه هنر تجسمی که اونم به اصطلاح سقاخونه باشه. این دوره سقاخونه قطعاً یکی از مشخص‌ترین و مهمترین دوره هنر تجسمی معاصر ایرانه. هم دربارش حرف میزنه. یه موجیه مثلا مکتب فرانکفورت در فلسفه. حالا نگم بزرگ نمایی کرده. واقعا انقدر گسترده نیست که همه بشناسن. اینن و حالا همه مثلا کم و بیش میدونن که مثلا زنده‌رودی مثلا تابلوهای خط و ولی در ایران میشناسن دیگه. حتی در بیرون از ایران. بله دیگه. بعد توی حالا اول یه کرونولوژی داده راجع به چیزایی که به این قضیه مربوطه. تولد آدمایی که مؤثر شدن و خود تأسیس هنرستان‌های دوره مختلف تا برسه به موضوع اصلی خودش که هستش. بعد همینجا یه نکته بسیار مهم همین اول کار می‌گذره. گفتگو کرده حسین گنجی با آقای تناولی. آقای تناولی به هر حال به عنوان یکی از نقطه ثقل‌های مکتب سقاخونه ازشون صحبت میشه. و واقعش این هست که به مجسمه‌ها که نگاه می‌کنیم قطعاً متوجه می‌شیم که اثر فوق‌العاده زیادی داشته در تصویر جهانی این مکتب. ولی ایشون یه حرف مهمی رو یادآوری می‌کنه، هیچ سقاخونه نیست. و این مرزکشی که شما بدونین که این مجسمه از هیچ که ایشون درست کرد که در دوره خودش تکون دهنده ترین کاری بود که اتفاق افتاد، اون الزاماً سقاخونه نیست. سقاخونه مشخصات دیگری داره که شما دارید توی کار مختلفی که اینجا دارید میبینید، دارید نمونه ها و مشخصاتش رو میبینید. بله اونجاها خیلی پیشا سقاخونه رو در یک مصاحبه پیش میکشه، میبینید که همه اینا هم به اصطلاح شکل و تصویر داره، خیلی کار شده در زمینه‌های مختلف. مجله نخواهید بدین دست بچه‌های رادیو. بله و به حال نوید این هستش که در شبه دوم سومش هم نگاه می‌کنیم ببینیم به همین خوبی می‌تونه جلو ببره خودشو. خب تجربه رو ببینیم. با مشکل در این کاری که ممکن امروز به ما اول کنین همینه، دلیلش هم اینه که تجربه این شماره به اصطلاح بعد از نوروزش که در اومده، هر ماه شما می‌دونید که انتخاب می‌کنه نویسنده ماه، شاعر ماه، ترجمه ما، یکی هم سه نفر رو سه تا انتخاب میکنه، موزیک، گالری، نقاشی، همه رشته‌های مختلف هنری. و واقعا نشریه فوق‌العاده است برای هنر ادبیات. یعنی خیلی از کسا میدونم که خودشون رفتن و جلد میکنن. این الان سالنامه است. این الان ساله. بزرگترین نمونه سالش هم چهره سال 97 آقای مندنی پور رو خب ما میشناسیمش و همه کسایی که تو کار ادبیات هستن و ادبیات معاصر رو جستجو میکنن میدونن. من که با هم دیگه مسافر دشت جنون بودیم، یعنی در سفر بهجت اثر ارمنستان، در اون اتوبوس معروف، در اتوبوس گردن حیران، به خوبی یادم هستش این شیرازی لهجه داره بسیار ساکت و آرامی که این مداد و کتابچش کاغذش جلوش بود در تمام طول این سفر هیجان انگیز و قابل تصور بودش که دنیا رو چه ببینه. بعد از دو سال که رفت به امریکا به اصطلاح مهاجرت کرد، به نوعی نامزد جایزه پن امریکا شد. قصه که نوشته بود و ماه پیشونی، رمان خیلی بسیار مثل که فوق‌العاده است. اصلا فوق‌العاده است، یعنی اصلا گفتنی نیستش. البته در این فاصله فوق‌العاده کار کرده. توی این مصاحبه
خیلی از تصورات خودش در شیراز، در اینکه با گروه اون طرف، از اینکه چه کسایی مثلا دانشگاه که بوده، از دکتر میلانی، جمله‌ای از دکتر عباس میلانی نقل میکنه به عنوان استادش، خیلی جمله خوبی است. و همینطور میرسه آخرش میپرسه ازش مصاحبه کننده، که بذارید ببینم مصاحبه کننده که از خود آقای غلامی، علیرضا غلامیه. علیرضا غلامی ازش میپرسه که نگران زبان فارسی هستید؟ میگه اتوبوس زبان فارسی رو سری گردنه حیران، رانندش عضو فرهنگستان، فرمان پیچونده طرف دره و پریده بیرون. اتوبوس داره میره طرف دره. این اشاره شاعرانه یا نویسند فوق‌العاده است از بابت این قضیه. جز این که وقتی تو بخش‌های مختلف رسیدیم، این همین نگاه همینطور ادامه پیدا میکنه. مثلا فرض کنید توی شعر که میرسه، انتخاب اول تابستان و غم احمدرضا احمدی است، آخرین سرود احمدرضا، شاعر برجسته دوران. دومش خط سیاه مترو لندنه، که میدونید که آقای آبیز این کتاب رو که چند ماه پیش هم در پادکست رادیو بی بی سی معرفیش کردیم، این کتاب رو به اصطلاح شعرهای متروس، مترو لندن، و آقای آبیز این رو هم انتخاب کرده به عنوان دومی. رگباد سویده نیکرو رو هم به عنوان سومی، ولی تگاه اصلی به تابستان و غم احمدرضا احمدی است. همین طور که عرض کردم، این نگاه رو همین تو بخش‌های مختلف که اصلا به اصطلاح قابل حتی نقل کردن سادم نمی‌بینم، توی موزیک اولی رو داده، انتخاب اول هست ایران من با صدای همایون شجریان و ساخته سهراب پورناظری. یه مصاحبه هم کرده با سازنده نهای پورناظری. بریم که فیلم رو هم ببینیم با عکس از بهرام رادان روی جلد. کارهای فوق‌العاده این دفعه درباره درگذشتگان های شیرازی، چیز نوشته راجع به جمشید مشایخی زنده یاد و یه گفتگویی رو که قبلا شده بوده با او نقل کرده، و دیگران، کسانی که معمولا اگر او نمی نوشت خیلی یادمون نبود، مثل حبیب کاوش، مثل مهدی رئیس فیروز، این آدم های قدیمی، خشایار الوند البته، اینا رو هم یادآوری میکنه. اما سه چهار تا یادداشت داره اول. میدونی یادتونه که همیشه این دو تا صفحه اول داره که خشت آینه است، که همیشه داشته، منتها آدما فرق میکنن، آدما جوانتر شدن طبیعتا. این دفعه من دیدم تقریبا همه یادداشتا یه ذره غم انگیز بود، بیشتر از یه ذره غم انگیز بود. یادداشت آقای جلالی فخر که فقط همین اولش رو بگم، واقعیت خانمان سوزی است که سرمایه های کلان و بادآورده نامشروع که با رانت و اخلاص و دزدی به دست آمده، به قصد پولشویی و ردگمکنی وارد سینما شدند. دستمزدها را بالا بردند. با زد و بند و قراردادهای سوری فقط بخشی از این مبالغ میلیاردی را خرج سینما یا سریال کردند. متاسفانه تهیه کنندگان سینما هم آلوده شدند. حالا که بعضیا بگن کلیگرایی است، ولی به هر حال یه چیزی هم شما پیدا کردید. چی بود؟ مال خانم آبدیان؟ یه چیزی بود از خانم ریحان آبدیان، چند تن خوابالو، چند تن ناهموار، که خیلی در واقع یاداش انتقادی به موسیقی، سینما، تلویزیون، با داستان با تتلو شروع میکنه و کنسرتی که گذاشته. و خب حالا یه چند جمله در مورد خود تتلو میگه و میگه حیرت هم از کسانی است که در کنسرت های چنین فردی حضور میابند و برای آن حجم انبوه از گستاخی و فحاشی اسفبار که بیشرمانه نثارشان میشوند، شادمانه کف میزنند و هورا میکشند. همین رو میبره تو سینما. باز دوباره میگه که از اینکه شکل دیگر از تأخیر کردن در سینما دیز وجود دارد. بعد میره توی تلویزیون، باز میگه نوع دیگر ابزار تأخیر مردم در این روزها بازی ستاره مربعها، اپلیکیشن های تلویزیون و دیگر رسانه هاست. و خلاصه از این که چقدر هنر حالا به سلیقه عمومی بازی میشه. بله، یه جوری انگار که در هر صورت مجلات، روزنامه ها بازتاب فضایی هستن که توی جامعه اینا هست، که یه مقداری غمگینه این فضا. بریم سازندگی رو ببینیم با این کارتون بزرگ مهر حسین پوره. اشاره به این که شماره میدم زنگ بزن، شماره میده زنگ بزن. در این حال گفته بود که اینا مذاکره رو انگار حرفش این بود که ایران میخواد، این جانکری نمیذاره. حالا کشیده که جانکری این طرف
اومده او هی فریاد میزنه ایران، ولی جان کری این بغل سیمو قطع کرد. سیمو قطع کرد. خب طنز آخر هفته رو می‌خواید؟ بله. بله در طنز آخر هفته اتفاقا همین ماجرایی است که تو روجل دارید می‌بینید. متو اینو از شهروند وحید میرزایی نوشته. یه تجسمی می‌کنه از اتاق خواب آقای ترامپ و همسرشون در کاخ سفید و میگه که ملانیا همسر ترامپ روبروی میز توالت نشسته، داره پوست خیار و عسل خنثی رو اینا رو صورتش میذاره، با صدای بلند به جان دونالد ترامپ غر میزنه. ترامپ سه روزی که از اتاق خوابش بیرون نمیاد، میگه چسبیده به تلفن. ملانیا میگه والا خونه بابام که بودم، والا یه خط اولا رو پیشونیم نبود، زیر چشمم اینطوری نبود اینا، ببین تو خونه تو چی چی و اینا. خلاصه اون میگه مگه نمیبینی منتظر تماس ایرانی هستم؟ کار مشکله، هیچی نگو، بذار سه روز منتظرم. البته میدونم کجا میخوره، این جان کری ذلیل مرده نمیذاره زنگ بزن. ملانیا میگه همه چیزت شده خاورمیانه و کره شمالی، اصلا حواست به زندگیت هست؟ میدونی پسرت بارون تو مدرسه و خونه چیکار میکنه؟ دیروز تو اینستاگرام دیدم روز بزرگ داشته آبراهام لینکلن، تو مدرسه شون آهنگ مبتذل گذاشتن، بچت هم صفحه اول داره حرکات موزون انجام میده. و ترامپ میگه راست میگی، عجب قصه نخواهیزم، میدم مدیر مدرسه رو توبیخ کنن، به وزیر آموزشم میگم فضای فرهنگی مدارس رو مدیریت کنه. عالی، خیلی ممنون آقای بهنود و همینطور ممنون از شما، مرسی که با ما بودید. منتظر نظراتتون درباره تمام برنامه بی بی سی فارسی هستیم. راه‌های تماس ما برای شما بازه، کافیه که به بی بی سی دیدبان توییت کنید یا به تلگرام بی بی سی فارسی با شناسه @BBC شما برامون پیغام بذارید. یادتون نره پیغاماتون رو با هشتگ دیدبان برامون بفرستید. از طرف خودم و آقای بهنود همینجا با شما خدافظی می‌کنم. تا هفته آینده، شب و روزتون خوش.